کجاست؟ کلیدم نیست. نوری؟ این صدای کیه داره داد میزنه؟ فکر کنم یکی داره در میزنه. دیگه نباید این اتفاق بیفته. این که صدای الینا خانومه. وای انگار حالشون هم خوب نیست. دیگه نمیخوام این اتفاق برام بیفته. دوباره من زندونی کردن. علی هم این کارو میکرد. دیگه نمیتونم با کسی حرف بزنم. نمیتونم کسی رو ببینم. نمیتونم از خونه برم بیرون. آخه چطور ممکنه؟ شهرزاد نه، شما دیگه نه. شهرزاد شما دیگه نه. نه مامان. شهرزاد نوری درو باز کنی. دیگه نباید این اتفاق برام بیفته. نه مامان من از اینجا بیار بیرون. نوری درو باز کن. نوری درو باز کن. خانم جان چتون شده؟ شما کجا رفته بودین؟ رفتم کلیدا رو بیارم. کی درو قفل کرده بود؟ شما درو قفل کردین نوری؟ نه خانم، ما چرا قفل کنیم؟ منو حبس کرده بودی؟ نه خانم جان حتما قفل در خراب شده. حتما آقا بهتون گفت؟ نه خانم جان نه. به اون آقات بگو دیگه تو این خونه نمیام. خانم جان شما حالتون خوب نیست. خانم جان کجا دارید میرید؟ وایسید خانم جان وایسید. الو؟ سلام آقا. راستش چی شده نوری؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ آقا الینا خانم رفتن. رفت؟ کجا رفت؟ من نمیدونم آقا. راستش باشه من به هی زنگ میزنم.